اون رأی هم جز اونها هست دیگه. پس اجماع در یک دوره اگه صورت بگیره کاشف از نظر مبارک معصوم صلی الله علیه و سلم علیه هست و در واقع همون مطلبی است که در لوح واقع گفته شده. حتی می‌گذرد که این چنین مشتاقان را به خود جذب کرده. در هر دوره اقوال رو باید ببینیم چه هست. دیگه از اجماع رفتیم بیرون چون اجماع یک قول واحده. نظریات دشوار آقا ضیاء عراقی و آسید ابوالحسن اصفهانی را با اقوال فقیهان امروزی در میان می‌زد. السلام علیک یا غریب الغربا، السلام علیک یا معین الضعفا. آقا به جون جوادت ما کار داریم، آقا بعضیای هفته تو را به هم می‌آمیزد. پس در هر دوره اقلاً یکی دو تا هستن اینطوری از آرا. حالا اگه در همون دوره همه آرا یکی شد پس قطعاً اون رأی هم جز اونها هست دیگه. پس اجماع در یک دوره اگه صورت بگیره کاشف از نظر مبارک معصوم صلی الله علیه و سلم علیه هست و در واقع همون مطلبی است که در لوح واقع گفته شده. حتی می‌گذرد که این چنین مشتاقان را به خود جذب کرده. در هر دوره اقوال رو باید ببینیم چه هست. دیگه از اجماع رفتیم بیرون چون اجماع یک قول واحده. نظریات دشوار آقا ضیاء عراقی و آسید ابوالحسن اصفهانی را با اقوال فقیهان امروزی در میان می‌زد. السلام علیک یا غریب الغربا، السلام علیک یا معین الضعفا. آقا به جون جوادت ما کار داریم، آقا بعضیای هفته تو